مهرابه با ترس از آشپزخونه زد بیرون و گفت بس کن مامان. چه خبرته؟ انگار صبونم لال جنازه رضا رو آوردن واسط. شریف خانم لنگیدم پایی شد، در آورد و نشونه گرفت سمت مهرابه و گفت ببر زبونتو دختری خیره سر، تو هم لنگه همون رضای از خدا بی خبری. 3 روزی که خونه شریف خانم موندم اونقدر به خاطر حرفا و زخم زبوناش داغون بودم که مهدی راضی شد برم گردون خونه خودم. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. درسته که در و دیوار اون خونه پر بود از خاطرات مردی که تنهام گذاشته بود، ولی سر کردن با خاطرات تلخ و شیرین گذشته به مراتب بهتر از سر کردن با نیش و کنایه‌های شریف خانم بود. لیلا هر روز به هم سر می‌زد و سعی می‌کرد با حرفاش آرومم کنه. شب و روزم با هم قاطی شده بود. نمیدونستم چقدر از رفتن رضا گذشته و فقط از رفت و آمدای مهدی و لیلا میفهمیدم زندگی در جریانه. توی اون مدتی که خونه خودم بودم هیچ کس جز مهدی سراغی ازم نمیگرفت. درد رفتن رضا یه غم بود واسم و درد نداشتن کس و کار 1000 تا غم. شاید اون دوران اگه یه پدر و مادر غمخوار و دلسوز داشتم راحت‌تر میتونستم رفتن رضا رو حذف کنم. یه روز است که عین تمام اون روزا روی مبل کس کرده بودم چند تا تقه به در خونه خورد. این چند روز لای در رو باز میذاشتم تا لیلا هر موقع که خواست راحت بره و بیاد. ساختمونمون به شدت امن بود و خیالم از بابت همسایه ها راحت بود. واسه همین میتونستم این کار رو انجام بدم. به خیال اینکه لیلا پشت دره آروم لب زدم بیا تو. زانوهامو بغل گرفته بودم و زور زده بودم به کاسه آشی که چند ساعت پیش لیلا واسم آورده بود و حالا دست نخورده مونده بود. سلام انیس. متعجب نگاش کردم. چهرش واسم آشنا بود، ولی اونقدر اون روزا فکر و خیال توی سرم داشتم که واسه به خاطر آوردن اون صورت چند لحظه‌ای توی پستوی ذهنم دنبالش گشتم. با صده لب زدم بهار. موهای کنار شقیقش به سفیدی میزد و زیر چشماش گود افتاده بود. آروم گفت اومدم سراغ رضا. از بچه‌ها شنیدم آزاد شده. به کمکش نیاز دارم. امروز و فرداست که سر حمید بره بالای دار. با قطره اشکی که چکید روی گونه‌اش صورت منم خیس شد. نه واسه خاطر شنیدن حکم اعدام حمید، واسه خاطر این ریسمون پوسیده‌ای که بهار به عنوان آخرین امید بهش چنگ انداخته بود. لبای خشکم رو با زبون تر کردم و گفتم رضا نیست. فاصله‌اش رو با هم کم کرد و کنارم نشست و گفت پس میمونم تا بیاد. پوزخندی زدم و گفتم نمیاد. رفته. جمع کرده و واسه همیشه رفته. بهار با دهن باز زور زده بود بهم و بعد از چند لحظه انگاری که از شوک در اومده باشه چشماشو با غم رو هم فشار داد و گفت وای خدای من، بچه‌ها گفتن که رشم کمک کرده آزاد بشه. من ساده لو هم خیمه زدم دم خونش، ولی حتی یه بارم در رو باز نکردن. خیال میکردم در رو همسایه دارن، الکی میگن که از اینجا رفته. صورتم که خیس اشک شد، بهار هول و دست باشه لبشو به دندون گرفت و گفت وای خاک به سرم، نباید میگفتم. بی حرف سرمو تکون دادم. دست سردمو تو دستش گرفت و غم زده نگام کرد. دلم میخواست جای بهار باشم و با وجود تمام ترس و نگرانی هام با عشق و هر ریسمونی چنگ بزنم واسه نجات مردی که عاشقانه دوستش دارم. شاید خودخواهانه باشه اگه بگم اون لحظه اونقدر زندگی بهم تنگ آورده بود که به حال زنی که شوهرش پای چوبه دار بود غبطه میخوردم. اون روز بهار با چشم تر و دلی خون از پیشم رفت و من دیگه هیچ وقت ندیدمش. بعدها از بهرام شنیدم که حمید بلافاصله اعدام شده. انگاری که بهار فرستاده‌ای از جانب خدا بود تا منو با حقیقت تلخ زندگیم روبرو کنه. اوایل مهر ماه بود و زندگی من کماکان عین همون روزای اول بعد از فرار رضا تیره و تار بود. جز مهدی کسی رو نداشتم. نه آقا می اومد سراغم، نه احمد. مهدی واسه خونه خرید میکرد و بدون اینکه بیاد تو دم در بهم تحویل میداد. لابلای حرفاش فهمیدم آقا و احمد نمیدونن برگشتم خونه خودم و تک و تنها زندگی میکنم. لیلا همون جور که خریدای مهدی رو جابجا میکرد دستشو تو هوا تکون داد و گفت ببین این پسر چقدر آقاست. تو پاکت واسط پول گذاشته که اگه چیزی کم و کسری داشتی بخری. بی‌حوصله نگاش کردم و گفتم آخه من چی میخوام؟
شونه‌ای بالا انداخت و گفت چه میدونم، لباسی، لباس زیری، چه میدونم، یه چیزی دیگه. با حرف لیلا انگار یه چیزی تو دلم کنده شد. وحشت زده دستم روی شکمم گذاشتم و گفتم لیلا امروز چندمه؟ به خاطر سوال بی ربطی که پرسیده بودم چپ چپ نگام کرد و گفت 5. حالا چی کار به تاریخ داری؟ زانوهام سست شد و روی زمین افتادم. لیلا شوکه نگام میکرد. لباش از ترس میلرزید. آروم گفت نکنه که عقب انداختی؟ قطره اشکی که از ترس آینده مبهم زندگیم چکید روی گونه‌ام جوابگوی سوالش بود. لیلا مست شده نگام میکرد. طولی نکشید که به خودم اومدم و شکممو چنگ زدم و گفتم خدا لعنتش کنه. اون که میخواست بره چرا یه جوری وانمود میکرد که من فکر کنم خیلی مشتاق پدر شدنه؟ هان؟ لیلا با ناراحتی مچ دستامو تو چنگش گرفت و گفت انیس آروم باش، هنوز که چیزی نشده، شاید از نگرانی و غصه عقب انداختی. هان؟ بعضی وقتا اینجوری میشه دیگه. چشمامو با درد رو هم فشار دادم. بچه‌ای که 2 ماه پیش واسه اومدنش له له میزدم حالا تو اوج بدبختی اومده بود تو زندگی. زیر لب گفتم میندازمش. بچه بی بابا میخوام چیکار؟ اصلا من خودمم الان اینجا اضافم. یکی دیگر رو بیارم تو این زندگی که چی بشه؟ لیلا اشک صورتش رو با پشت دستش پاک کرد و گفت نزن این حرفا رو انیس، خدا قهرش میگیره. اصلا شاید رضا برگشت. به خدا من دلم روشنه. ناامید نگاش کردم. هیچ نشونی از امید تو نگاهش نبود. انگاری که فقط واسه دل من سعی داشت حرفای قشنگ بزنه. اون روز به اجبار لیلا رفتیم مریض خونه تا مطمئن بشم آبستنم. لیلا دستمو گرفته بود و لحظه به لحظه دنبالم می اومد. اون تو روزای سخت زندگیم جای مادر و خواهری رو واسم پر کرده بود که با بی‌معرفتی تموم پشتمو خالی کرده بودن. جعبه شیرینی توی دستشو جابجا کرد و دست آزادشو دور بازوم حلقه کرد و گفت انیس به خدا بچه قدمش خیره، بذار بریم خونه دهنمونو با این شیرین کنیم، بعدش یه فکری با حال اینکه چجوری به بقیه بگیم میکنیم. همون جور که توی پیاده رو شونه به شونه لیلا راه میرفتم لب زدم من نمیخوامش. من بچه اون بی‌معرفت رو نمیخوام. خودش چی کار برام کرد که بچهش بکنه؟ لیلا با عصبانیت نگام کرد و گفت انیس تو که نمیدونی چی شده. شاید بابای اون زنی که یه افریته مجبورش کرده. به خدا من دلم روشنه یه روزی رضا برمیگرده. بی‌حوصله بازومو از قفل دستاش آزاد کردم و قدمامو تندتر کردم. از خم کوچه که گذشتم مهدی رو با کاپشن قهوه‌ای رنگ در حالی که به موتور سوار در رفته‌ای تکیه داده بود جلوی ساختمون دیدم. لیلا با ذوق گفت خب مثل این که اولین کسی که باید شیرینی بچه رو بخوره عموشه. تند و تیز با اخمای در هم نگاش کردم تا حساب کار دستش بیاد و نخواد بی هوا همه چیزو کف دست مهدی بذاره. مهدی صدای پامون رو که شنید برگشت سمتمون و گفت کجایی تو دختر؟ مردم از نگرانی. لیلا همونجور که جعبه شیرینی رو زیر چادرش میبرد محجوب سلام کرد و کلیدشو تو قفل در تاب داد. گفتم چی شده؟ نگران چی شدی؟ بیا یه باره یه قلاده ببند دور گردنم خیال تخت شه. اونقدر تلخ و گزنده باهاش حرف میزدم که انگار میخواستم تقاص تموم تلخی‌های زندگیمو از مهدی بگیرم. محجوب چشماشو باز و بسته کرد و گفت زن داداش اگه کار واجب نداشتم نمی اومدم. از ظهر 2 بار رفتم و اومدم اما نبودید. با دقت نگاش کردم. سفیدی چشماش به سرخی میزد. گره اخمامو باز کردم و با نگرانی لب زدم حاجی چیزی شده؟ سرش انداخت زیر تا نبینم نم اشکی که تو چشماش نشسته و گفت ماشین رضا رو توی یکی از جاده‌های اطراف تهران پیدا کردن. با شنیدن اسم رضا میون اون حال خرابش مو به تنم سیخ شد. ادامه داد تصادف کرده. ماشین داغون شده. 2 نفر تو ماشین بودن. یه مرد، یه زن. لبمو به دندون گرفتم تا اشکم سرازیر نشه. مهدی دستی به صورتش کشید و سرش رو گرفت رو با آسمون و گفت باید بریم جنازه ها رو شناسایی کنیم. شاید اون تنها چیزی بود که از خدا خواسته بودم و اونقدر زود بهم داده بود. روزی که به حال بهار قبطه خوردم دلم میخواست خبر مرگ رضا رو واسم می آوردن، ولی به چشم نمیدیدم که بهم نارو زده و رفته. ولی حالا خبر مرگش دردی از من دوا نمی‌کرد. رضا واسه من همون روزی مرد که جای خالی سجلشو تو کیف چرمی دیدم. همون روزی که به عشق دیدن شلوار جین آبی پام کردم و به لبام ماتیک قرمز زدم.
نفهمیدم کی یا چجوری ترک موتور مهدی نشستم و راه افتادیم سمت شهربانی. نه گریه می‌کردم نه بغض داشتم. حالا که خوب به اون روزا فکر می‌کنم می‌بینم من حتی اون لحظه رو ترک موتور مهدی داشتم به خدا التماس می‌کردم که اون زن کنار رضا کرشمه نباشه. التماس می‌کردم که اگه رضا مرده لااقل با یه خاطره خوب تو ذهنم دفنش کنم. وقتی مهدی کمک کرد وارد ساختمون شهربانی بشم حس می‌کردم دیگه پاهام جونی واسه ادامه دادن نداره. ای کاش قبول نمی‌کردم باهاش بیام. مهدی که دید دو دل شدم بازومو گرفت تو دستش و گفت ببخشید، میدونم سختته، ولی چاره‌ای نداشتم. هنوز به حاجی و خانوادم نگفتم. تو تنها کسی هستی که میتونه کمک کنه. عصبی سرمو به تو طرف تکون دادم و گفتم نه مهم نیست. مهدی ناامید نگام کرد. انگار که از بی‌حسی زیاد از حدم ترس برش داشته بود. مأمور شهربانی راهنماییمون کرد به یه اتاقک مخصوص. حلقه دست مهدی دور بازوم محکم‌تر شد. شاید خیال میکرد با دیدن جنازه رضا اسبا در میام و آوار میشم روی زمین. اما اون خبر نداشت که من چندین و چند شبانه روز بود که آرزوی مرگ برادرش رو داشتم. مخصوصا امروز که فهمیده بودم یه یادگاری بزرگ تو زندگیم به جا گذاشته. مأمور شهربانی در دوتا از کمودا رو باز کرد. اتاقک عین یخچال سرد بود. دندونام با فشار به هم میخورد. همون لحظه‌ای که مأمور سعی میکرد صورت جنازه مرد رو نشونم بده، مهدی کاپشنش رو از تنش در آورد و روی شونم انداخت. با دست کاپشنش رو پس زدم و قدم برداشتم سمت کشویی که جنازه توش بود. صورتش سوخته بود، ولی نه جوری که نشه فهمید رضاست یا نه. پیرهن شارخونه کرم قهوه‌ای توی تنش همونی بود که آخرین بار با هم از تو بازار خریده بودیم. موهای مشکی و براقش کس خورده بود و سوخته بود. انگشتای کشیده و بلندش کنار بدنش افتاده بود. دلتنگش بودم. حتی با وجود بی‌معرفتی که در حقم کرده بود، بازم دلتنگش بودم. دستمو با درد روی دستای خشکش گذاشتم. مأمور روی جنازه زن رو برداشت و صدام کرد. خانم، یه نگاه بنداز ببین اینم میشناسی؟ دلم نمیخواست ببینمش. دلم نمیخواست با دیدن جنازه کرشمه کنار جنازه رضا همه کابوسای شبانم تعبیر بشه. به زور نگاهمو سر دادم سمتش. چشمم که به موهای طلاییش افتاد دنیا رو سرم خراب شد و نشستم رو زمین. من از مرگ رضا نشکستم. من از مردنش کنار زنی که بهم ثابت میکرد رضا بهم خیانت کرده شکستم و تو خودم فرو ریختم. مهدی زیر بغلمو گرفت و کمک کرد از اتاقک سرد و بیروح شهربانی بیام بیرون. دست و پاهم میلرزید و دلم نمیخواست کسی این حال خرابمو ببینه. به سختی ترک موتورش نشستم. آروم گفت نمیدونم چی بگم. به خدا خیلی شرمندتم. بهت زده نگاش کردم. صورتش خیس اشک بود واسه برادر جوون مرگش. من اما صورتم از درد جوونی به باد رفته و بچه بی پدر تو شکمم غرق اشک بود. بدون اینکه جوابی بدم نگاهمو ازش گرفتم. همونجور که گریه میکرد سوار شد و راه افتاد. باد سرد پاییزی که به صورت خیسم میخورد احساس سرمایه بیشتری بهم دست میداد. موتور رو جلوی در ساختمون نگه داشت و نگام کرد. از فرط گریه صورتش قرمز و دماغش متورم شده بود. آروم گفت همینجا میمونم تا لباستو عوض کنی. بعد بریم خونه حاجی. منظورش این بود که رخت سیاه تن کنم. اونم واسه مردی که منو با یه بچه تو شکمم ول کرده بود به امون خدا و رفته بود به یه عشق قدیمیش. نمیدونم واقعا توقع زیادی بود یا من تو اون شرایط زیادی میدیدمش. عصبی نگاهمو ازش گرفتم و پاتوند کردم سمت خونه و گفتم من هیچ جا نمیام. از پله ها دویدم بالا تا فرصت نکنه حرفی بزنه. دلم نمیخواست حتی تو اون شرایط لیلا رو ببینم، چه برسه به شریف خانم و بقیه. درد من اون روز مرگ شوهر و بیوه شدنم نبود. درد من جنازه زن موطلایی و اشوه‌گری بود که 1 سال تموم عشق رضا بهش شده بود کابوس شب و روزم. درد من پیچیدن خبر مرگ رضا کنار زن رویاهاش تو محل بود و حرف در و همسایه‌ای که نمک میشد رو زخمم. اون روز حتی در خونه رو به روی لیلا هم باز نکردم. حتم داشتم مهدی تمام جریان رو واسش تعریف کرده و بعید میدونستم لیلا وسط اون آشوب و دلنگرونی خبر آبستنی منو کف دستش بذاره. 1 هفته تموم خودم رو تو خونه زندونی کردم. نه به عجز و التماسای لیلا جواب میدادم، نه تهدیدای احمد و آقام که بعد از نرفتن من به مراسم رضا اومده بودن سر وقتم. احمد با مشت به در میکوبید و دائم تهدیدم میکرد. با دست گوشامو گرفته بودم تا صدای داد و فریاد احمد و ناسزاهای آقام رو نشنوم.
اونقدر پشت در خونه بد و بیراه گفتن و تهدیدم کردن که خسته شدن و رفتن. آقام میگفت آبرو واسش نذاشتم. انگار که جنازه من همراه یه مرد غریبه تو لاشه یه بنز پیدا شده بود. کی باورش میشه که نرفتن زنی به مراسم ختم شوهرش بدتر از خیانت اون مرد باشه؟ بعد رفتنشون دوباره سر و کله لیلا پیدا شد. التماس میکرد جوابشو بدم. دلنگران من و اون طفل معصومی توی شکمم بود. طفل معصومی که تو این یه هفته هر کاری کرده بودم واسه از بین بردنش، ولی اون اصرار داشت واسه اومدن به این دنیای پر از درد. لیلا اونقدر التماس کرد که به گریه افتاد. عین یه مادر که نگران بچه یه سرتق و لجبازشه. گفتم مادر. گره ابروامو عمیق‌تر کردم. یادم نمیاد مادرم تو این شرایط سراغی از دخترش گرفته باشه. حتی اون آبجی مریمی که یه روزی ادعاش میشد من نزدیکترین آدم زندگیشم، یه بار نیومد پشت این در التماسم کنه. من چی کار کرده بودم که اینجوری عین جزامیا با هم رفتار میکردن؟ من خودم قربانی یه بازی کثیف شده بودم. بی حال و کرخت از روی زمین بلند شدم و کلیدو تو قفل در چرخوندم. لیلا دستپاچه درو باز کرد و دوید داخل و گفت خدا بگم چی کارت کنه بچه، مردم از غصه. صورتش خیس اشک بود و دماغش از فرط گریه ورم کرده بود. محکم بغلم کرد و فشارم داد و گفت اگه اون چراغ لعنتی شبا روشن نمیشد میگفتم یه بلایی سر خودت آوردی دختر. با دقت کل بدنمو بررسی کرد تا مطمئن بشه چیزیم نشده. رفتارش عین یه مادر دلسوز بود. با بغض لبخند زد و دستش رو شکمم گذاشت و گفت خدا رو شکر عقلت سر جاش اومد. دستشو با حرص بست زدم و گفتم مجبور شدم، میخوام بندازمش، نمیخوامش. که لیلا گفت یه جو عقل تو این کلت داری؟ هیچ میدونی اگه بری بندازیش دیگه بچت نمیشه؟ یه نگاه به من بنداز، خوبه یه این ریختی حسرت به دل بمونی. حرصی ازش فاصله گرفتم و گفتم لیلا تخم و ترکه اون بیشرفا نمیخوام، اصلا اینش به درک. اون شریفه از خدا بی خبر اگه بفهم آبستنم 1000 جور انگ بهم میبنده. 2 ماه نیست بهش گفتیم بچم افتاده. لیلا کمی به فکر فرو رفت و سری خودشو جمع جور کرد و گفت اولا که این بچه خودت هم هست، همش که مال اون مردک نیست. استغفرالله. ببین آدمو مجبور میکنی پشت سر مرده چیا بگه. بین انگشت شست و اشاره‌شو گاز گرفت و دوباره نگام کرد و گفت انیس اگه الان بهشون نگی آبستنی برات میگردونن خونه آقات. بند دلم پاره شد. خونه آقام واسه بیوه زنی این من جهنم بود. گرچه واسه یه دختر جوون دم بختم همچین بهشت برین نبود. مستحصل نگاش کردم که گفت اصلا خودم میام باهات تا بهشون بگی آبستنی. اگه باور نکرد بگو که اون ماجرای از بین رفتن بچه یه نقشه بوده واسه بستن دهن اطرافیان. با ترس سرمو به طرف این تکون دادم و گفتم نه اصلا طاقتشو ندارم لیلا. خونه شریفه از خونه آقا من بدتره، مخصوصا حالا که تو هیچ کدوم از مراسمات پسرش شرکت نکردم. لیلا دستمو گرفت و کنار خودش نشون و آروم گفت ببین انیس یه راهی هم هست که من این چند روز خیلی بهش فکر کردم. حتی با جلالم در موردش حرف زدم. مشتاقانه نگاش کردم ببینم راه حلش چیه. انگار که دستپاچه شده بود و حسابی از چیزی که میخواست بگه واهمه داشت. لبای خشکیدشو با زبون تر کرد و گفت راستش انیس تو که میدونی من چقدر چشم انتظار بچه نشستم و نشد. هرچی دوا درمونم کردم نشد که نشد. من حتی به جادو جنبلم رو آوردم ولی انگار خدا نمیخواست. انیس مجبور نیستی قبول کنی، ولی اگه خواستی بندازیش به خاطر من نگهش دار. سرش رو از خجالت انداخته بود پایین. گیج و گنگ نگاش کردم که دوباره ادامه داد از این شهر میریم یه جایی که کسی نشناستمون. نگهش دار، خودم کمکت میکنم، خودم خرجشو میدم. بذار فقط به دنیا بیاد. هر کاری بخوای میکنم انیس. تو فقط دنیاش بیار و بدش به من. تا قیوم قیومت کلفتی تو میکنم. گوشه پیرهنمو چنگ زده بود و گریه میکرد. جوری اشک میریخت که دل سنگم واسش آب میشد. چه برسه به منی که تشنه یه جو محبت بودم و لیلا تو سیاه ترین روزای زندگیم تنها کسی بود که هوامو داشت. اونقدر بیکس و تنها شده بودم که حتی یه لحظه هم به ذهنم خطور نکرد شاید مهر و محبت لیلا واسه خاطر این بچه و فکر و خیالاتش واسه آینده‌اش بوده. با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد
لب زدم. یعنی میگی دل ببرم از همه چی؟ از خانواده‌ام، از شهرم؟ لیلا که ظاهراً از لحن مستحصل و گیجم حس کرده بود دو دل شدم واسه نگه داشتنش، سوق زده نگام کرد و گفت: کدوم خانواده انیس؟ همینایی که با چوب و چماق اومدن پشت در خونت بدون اینکه بپرسن دردت چیه؟ از این شهر جز غم و غصه چی نصیبت شده؟ نگام کن انیس، مگه نه اینکه منم عین تو بریدم از همشون؟ تو عین منی، با این تفاوت که درد تو درمون منه. حرفش هر چقدرم که منفعت طلبانه بود ولی حرف حساب بود و جواب نداشت. سکوتم جرأتش رو بیشتر کرد و ادامه داد: اگه رضا بدی شبونه جمع میکنیم میریم، جوری که هیچ کس نفهمه کجا رفتیم و چرا رفتیم. گفتم: باشه لیلا، بذار بهش فکر کنم. دستش رو دستم فشار داد و پا شد و گفت: باشه عزیزم، تنهات میذارم تا راحت تر فکر کنی. لیلا که رفت پشت سرش در خونه رو قفل کردم. یا باید مینداختمش و برمیگشتم خونه آقام، یا به حرف لیلا گوش میکردم و باهاش میرفتم. هیچ جوره تو کتم نمیرفت که بخوام برم خونه شریفه و هزار جور خفت و خاری به خودم بدم تا قبول کنه بچه یه توی شکمم مال پسر بی‌معرفتشه. نمیدونم چقدر از رفتن لیلا گذشته بود و چند ساعت روی زمین نشستم و فکر کردم، ولی وقتی به خودم اومدم که در خونه بی‌وقفه کوبیده میشد، با خیال اینکه حتما دوباره مهدی پشت دره، گوشامو با دست پوشوندم. انیس، خونه ای؟ منم بهرام، لطفاً درو باز کن. بهت زده دستامو برداشتم و سر زدم به در بسته. که ادامه داد: کار مهمی باهات دارم، لطفاً درو باز کن. لحن کشدار و شوخ و شنگش منو یاد اون مهمونی و خاطرات تلخم مینداخت. با اینکه فکر و ذهنم خسته از هر تنش دوباره ای بود، از جا بلند شدم و راه افتادم سمت در. بی توجه به لباسای درب و داغون تو تنم و موهای آشفتم، کلیدو تو قفل در چرخوندم. بهرام درست عین همون شب مهمونی یک کت و شلوار شیک و مرتب تنش بود و انگار نه انگار رفیق شیش دنگش یه هفته نیز جوان مرگ شده و صورت اصلاح شدهش از تمیزی برق میزد. بی حال و کرخت بدون هیچ حرفی نگاش کردم. صورتی لبخندی زد و گفت: ببخشید بعد موقع مزاحمت شدم، ولی واجب بود. چشم ازش بر نداشتم تا حرفشو بزنه. با همون لبخند کج گوشه ی لبش سرک کشید تو خونه و گفت: دعوتم نمی کنی بیام تو؟ حرفام یکم طولانیه. ناچار از جلوی در کنار رفتم تا وارد بشه. کفشای ورنی براقشو جلوی در اسباش بیرون آورد و یه گوشه گذاشت. جلوتر ازش راه افتادم و بدون تعارف کردن روی مبل تک نفره نشستم. بهرام آدم راحتی بود، از اونایی که بدون دغدغه و حرف زندگی میکنن، از اونا که اگه تعارفشون نکنی عین خیالشون هم نیست و بی حرف و حدیث میشینن تنگ دلتو تا صبح حرف میزنن. روبروم که نشست نگام میخ شد به پاهای بلندش که روی هم انداخته بود. دستایی کشیده و بلندشو تو هم گره کرد و گفت: نمیدونم تو این شرایط تسلیت گفتن درسته یا نه، ولی خب ظاهرت نشون میده عزادار رضا نیستی. شاید هر زن دیگه ای جای من بود نسبت به این حرفش جبهه میگرفت و داد و قال را مینداخت که به چه حقی به من میگی عزادار شوهرم نیستم. ولی من قبول داشتم که عزای رضا رو نگرفته بودم. من عزادار بودم، ولی نه عزای مردی که به بدترین شکل ممکن تنهام گذاشته بود. من عزای جوونی برباد رفته و دل شکسته و بچه یتیم تو شکمم رو گرفته بودم. ادامه داد: راستش نمیدونم چجوری بگم. میدونم تو همین وسط بی گناهی، ولی خب رضا هم گناهی نداشت. اخمامو تو هم کردم و اون بدون توجه به صورت در همم ادامه داد: من از وقتی رضا رو شناختم که عاشق و دلباخته‌ی کرشمه بود، یعنی جفتشون خاطر همو میخواستن. ولی خب هم بابای کرشمه مخالف بود هم خانواده رضا، یه جورایی هم حق داشتن. این دوتا وصله ناجور بودن. اما خب دل که این حرفا سرش نمیشه. چند سال همینجوری کجدار و مریض سر کردن تا این اواخر که کارشون به مشکل خورد. حمید خدا بیامرز و رضا شریک بودن و صاحب ملک که بو برده بود سیاسی کار میکنن جوابشون کرده بود و اونا نیاز داشتن به یه جایی که بی ترس و واهمه توش کار کنن. من هر چقدر تونستم جور کردم کمکشون کردم، ولی رضا و حمید دستشون خالی بود. رضا هرچی داشت این خونه رو باهاش خریده بود. با دقت به حرفاش گوش میکردم و هر لحظه احساس میکردم ضربان قلبم بالاتر میره. دستاشو محکمتر تو هم قفل کرد و سر زد تو چشامو گفت: تا اینکه مادر رضا یه شرط واسش گذاشت. گفت اگه با اونی که من میگم ازدواج کنی سهم الارث تو از دار و ندارمون بهت میدم. البته
من این ماجرا رو بعد ازدواجتون فهمیدم. لبام شروع کرد به لرزیدن. پیرهنمو تو چنگم گرفتم تا اشکام سرازیر نشه. از درد کاری که رضا باهام کرده بود. بهرام از حال خرابم ترسید و دوید سمت آشپزخونه. صدای باز و بسته شدن در کابینتا نشون میداد بهرام دنبال یه لیوان میگرده. هر زده برگشت کنارم و لیوان آبی رو که از آب شیر پر کرده بود گرفت جلو دهنم و گفت ببخشید، نمیخواستم ناراحتت کنم، ولی مجبورم همه چیزو بهت بگم. یعنی حقته که بدونی. یه قلوب آب به اجبار بهرام خوردم و لیوانو پس زدم و گفتم بعدش. سرشو انداخت پایین و منی کرد و ادامه داد به خدا من حتی سر وقت مادرشم رفتم. بهش گفتم به فکر دختر مردم نیستی، به فکر پسرت باش. دلش جای دیگه گیره. مطمئن باش با این کارا سر به راهی که شما میخواید نمیشه. ولی به خرجش نرفت که نرفت. خیال میکرد اینجوری رضا آدم میشه. هرسی اشکامو پس زدم تا بیشتر از این غرورم پیش چشم هر کس و ناکسی خورد نشه. خجالت زده سرشو بلند کرد و زل زد بهم و گفت با حرفایی که منیر شب عروسی راجع بهت میزد فهمیدم آدمی نیستی که بتونی با رضا و شرایطش کنار بیای، یا به قول معروف بتونی خامش کنی. اون شب تو اون مهمونی رضا تونست همه رو گول بزنه بجز منی که عین کف دست میشناختمش. میدیدم باهات گرم میگیره و با هم بیرون میرید عین تموم زن و شوهرای عادی، ولی باورم نمیشد تا اینکه یه روز اتفاقی تو روزنامه خونه با کرشمه دیدمش. کلاف دستی تو موهای بلندش کشید و گفت شاید درستش نباشه که اینا رو بگم ولی خب مجبورم. وقتی دیدم هنوز با هم رابطه دارن کفری شدم. راستش رو بخوای شاید به ریخت و قیافم نیاد، ولی من آدم حساسیم. آخه من عزیزترین آدم زندگیمو واسه خاطر همین کثافتکاری‌ها از دست دادم. بغض تو گلوم رو به زور قورت دادم و لابلای حرفای بهرام دنبال آدرس دقیق اون روزی بودم که رضا و کرشمه رو با هم توی روزنامه خونه دیده بوده. ادامه داد کلی باهاش دعوا کردم، ولی حرفش فقط یک کلام بود، این که مجبوره به خاطر سهمش با تو کنار بیاد. مادرش هم انگار عین من به زندگیتون شک داشت که به قولش عمل نکرد تا اینکه خبر آبستنی تو به گوشش خورده بود و از ذوقش حاجی رو راضی کرد سهم رضا رو بده. احساس می‌کردم هر آن ممکنه هر چی تو دلم هست و نیست رو بالا بیارم. حالم از همه چیز و همه کس به هم می‌خورد. ترجیح می‌دادم رضا واسه خاطر احترام به خانواده‌اش به وصلت با من تن داده باشه، نه واسه پول. معدم رو چنگ زدم و دستم و جلو دهنم گرفتم. انگار یکی چنگ انداخته بود بهم. بهرام ترسیده دو زانو جلوم نشست و گفت دختر این کارا چیه با خودت میکنی؟ خدا رو شکر که اون ماجرا فقط کلک رضا بود واسه گرفتن پول. با صورت خیس از عرق و چشمایی که از هجوم اشک میسوخت سر زدم بهش. مردی که حس میکردم جز خنده و لودیگری کاری بلد نیست حالا چشماشو حلقه اشک پوشونده بود. با دست دهنشو پوشوند و گفت من دیگه حرفی نمیزنم. یه قلوب آب خوردم تا تلخی دهنم کمتر بشه و گفتم بگو، هر چی میدونی بگو. نیاز دارم بدونم وقتی عین کبک سرمو کردم زیر برف و خیال میکردم دارم با دلبریام دل شوهرمو به دست میارم، پشت سرم چه خبر بوده؟ لبخند تلخی زد و دستی به گردنش کشید و گفت نمیخوام بگم رضا آدم بدی بوده، نه، ولی خب رضا عاشق بود و خودخواه. خیال کردم کم کم داره وجدانش بیدار میشه، ولی بعد از ماجرای اون کودتای کوفتی نمیدونم چی شد که پدر کرشمه راضی شد نجاتش بده. مطمئن بودم اگه از اون مهلکه نجات پیدا کنه میره پی دلش. بهرام که سکوت کرد انگشتامو با حرص دور لیوان قفل کردم که ادامه داد وقتی تو زندان بود وکیلش کاراشو کرد. سهمشو از روزنامه خونه بخشید به من و این خونه رو هم فروخت به یکی از بچه‌های دانشگاه. با تصور این که رضا همین یه 4 دیواری رو هم که داشتم ازم گرفته عصبی لیوانو روی میز کوبیدم و گفتم پاشو برو بیرون، نمیخوام هیچ کدومتون رو ببینم. اونقدر عصبی بودم که بهرام بی هیچ حرفی از جاش بلند شد و رفت سمت در و همونجور که کفشاشو پاش میکرد نگام کرد و گفت به خدا نمیخواستم ناراحتت کنم یا زهر و نمکت بپاشم، ولی صاحب خونه مالشو میخواد. موهامو از حرص تو چنگم گرفتم و کشیدم. با صدای بسته شدن در سیل اشکام رو گونه هام ریخت. قلبی که بازیچه دسته ی آدم نامرد شده بود و تنی که زیر آوار این نامردی داشت له میشد. حرفای بهرام تو سرم رژه میرفت و حالم لحظه به لحظه از قبل بدتر میشد. واسه یه لحظه حس کردم از زمین و زمان بریدم. عین دیوونه ها افتادم به جون وسایل خونه و اول از همه هم
اون گرامافونی که منو یاد رضا و اون جشن لعنتی مینداخت. هرچی دم دستم میومد مینداختم و میشکستم. صدای داد و فریاد لیلا و پیرزن همسایه بالایی که با مشت افتاده بودن به جون در بدتر رو اعصابم بود. عصبی تمام لباسایی رو که رضا واسم گرفته بود پاره میکردم و به خودش و عشق بی پایانش به کرشمه لعنت میفرستادم. وقتی از نفس افتادم چشمم افتاد به کتابای گوشه کمد، همونایی که رضا واسه شب تولدم بهم هدیه داده بود. وقتی دونه بدونه این کتابا رو با هرس پاره کردم و ریختم کف اتاق خواب، چشمم به یک کاغذ زرد رنگ افتاد. دستم از فشار پاره کردن لباسا و کتابا خراش برداشته بود و میسوخت. ولی بی توجه به دردش با 2 انگشتم کاغذ زرد تا خورده رو برداشتم و جلوی صورتم گرفتم. پرده اشکی که دیدم و تار کرده بود رو با چند بار پلک زدن کنار زدم و زور زدم به نوشته های روی کاغذ که از دستخط خرچنگ قورباغه‌اش معلوم بود هول هولکی نوشته شده. حالا که دارم این نامه رو واسط می‌نویسم 2 ساعتی هست که از حبس آزاد شدم. شب و روزایی که توی حبس سر می‌کردم، شکنجه‌ای که فکر تو به روحم میداد 100 مرتبه از شکنجه‌ای که اونا به تنم میدادن بدتر بود. انیس، نمیدونم چی بگم و از کجا بگم. میدونم که با تو و زندگیت بد کردم. ولی به خداوندی خدا تمام تصمیمای من مال وقتی بود که هیچ شناختی ازت نداشتم. تو وقتی زن من شدی که تمام فکر و ذهنم پی دیگری بود و وقتی به خودم اومدم که دیدم تا خرخره رفتم تو لجن و دلم واسه شنیدن صدا تنگ میشه. دلم واسه کنارت نشستن و چای خوردن باهات تنگ میشه. نمیگم عاشقت شدم که اگه عشق بود من الان در حال نوشتن این نامه نبودم. ولی هر چیزی که بود از ته دل بود. ازت میخوام حلالم کنی. من بین زنی که یه عمر عاشقش بودم با زنی که بهم تکیه کرده بود کسی رو انتخاب کردم که سالها بعد مدیون دلی نباشم که یه عمر حسرتشو به دوش کشیده. نمیدونم وقتی چشمت به نامم میفته تو چه حالی هستی، ولی ازت میخوام منو ببخشی و حلال کنی. یه پاکت پول واسط گذاشتم طبقه پایین کمد. اون قدری هست که بتونی باهاش گلیم خودتو از آب بکشی بیرون. این نامه برای زنیه که دلم لابلای پیچ و تاب موهای سیاهش موند. 1 بار، 2 بار، 3 بار، چندین بار از روی دست نوشته ی رضا خوندم و وقتی به خودم اومدم که کاغذ توی دستم با اشک خیس خورده بود و قابل خوندن نبود. صدای داد و فریاد لیلا و مهدی از پشت در می اومد. پاهم یاری نمی کرد برم در رو واسهشون باز کنم تا بیشتر از این محله رو سرشون نذارن. مگه یه آدم چقدر صبر و تحمل داره؟ تن نحیف من خیلی ضعیف بود واسه به دوش کشیدن این غم. دلم از بی‌معرفتی رضا خون بود. با اینکه همین چند ساعت پیش حقیقت عین نور خورشید دم صبح رو بی پرده خورده بود تو صورتم، ولی بازم دلم پی اون جمله آخرش موند. دستمو بی هوا سر دادم ته کمد تا پاکتی که رضا ازش حرف زده بود و پیدا کنم. تو تاریکی دم غروب اتاق هرچی گوشه به گوشه کمد رو گشتم نبود که نبود. با صدای مهیبی که از پذیرایی اومد وحشت زده نامه رو به خودم فشار دادم و از اتاق زدم بیرون. مهدی با صورت برزخی لای در نیمه باز وایساده بود و نگام میکرد. قفسه سینه‌اش از هرس بالا و پایین میشد. لیلا پشت سرش وایساده بود و رنگ به رخ نداشت. با اینکه مهدی هیچ شباهتی به رضا نداشت، ولی تا نگاهم بهش افتاد یاد رضا و حرفاش افتادم که گفت هیچ معلوم هست تو چت زن داداش. 1 هفته تمومه دارم میرم و میام. این در 20 صاحبو باز نمی‌کنی. حالا امروز هم که باز کردی واسه اون مردک زن نما بوده. انیس، تو اصلا حالیت هست داری چی کار میکنی؟ ننه بابای من دلشون خونه واسه جوون مرد شدن بچه‌شون. تو هم با این کارات یه کاری میکنی حرف و حدیث مردم نمک بشه رو زخمشون. اون روز اونقدر تحت فشار بودم که حرفای مهدی رو تاب نیاوردم و 2 زانو افتادم زمین. لیلا ترسیده جیغ کوتاهی کشید و مهدی رو پس زد و قدمی سمتم برداشت. نگاهم به قفل شکسته روی زمین بود که صدای عصبی مهدی دوباره تو گوشم پیچید. بفرمایید بیرون. خودم حواسم بهش هست. لیلا متعجب و خجل نگاهش کرد. شوکه از رفتار عجیب مهدی سعی کردم رو پاهم بایستم. لیلا گفت من فقط نگرانشم. مهدی با سگرمه‌های در هم گام بلندی سمت در برداشت و با زبون بی زبونی لیلا رو از خونه بیرون کرد. بی‌حال‌تر از اونی بودم که تو اون شرایط بخوام از لیلا جانبداری کنم. لیلا در حالی که نگاهش هنوزم به صورت خسته و بیرو هم گره خورده بود از خونه رفت. همین که لیلا پاشو گذاشت بیرون مهدی گفت پاشو بپوش بریم خونه ما. بس دیگه هرچی به سازت رقصیدم. با دقت نگاش کردم. مردی که یه زمانی عاشقش بودم و به عشق دیدنش سر زور کوچه پس کوچه های تهران رو گز می‌کردم. حالا یه جوری نگاه می‌کرد که انگار مسبب
تمام بدبختیام خودم بودم، نه مادر و برادرش. ادامه داد: انیس، وایسادی به روبرچی رو نگاه میکنی؟ یالا بپوش بریم دیگه. اصلا وایسا ببینم اون مرتی که اومده بود اینجا واسه چی؟ اون چیه تو دستت؟ با قدم بلندی که با حرص سمتم برداشت، ترسیده نامه رضا رو پشت سرم قایم کردم. مشکوک تای ابروشو بالا داد و گفت: هیچ معلوم هست چته؟ بده به من اون لامصبو. ترسیده از رگ گردنش که برجسته شده بود، نامه رو سمتش گرفتم و با صدایی که از ترس و بغض میلرزید لب زدم: دست نوشته خانداداشته. رفیقش اومد و گفت که واسه ارث و میراث من بیننه بابا رو بدبخت کردیم. گره ابروهاش به حالت تعجب از هم وا شد و مات برده نگاهم کرد و گفت: زده به سرت؟ این چرت و پرتا چیه سر هم میکنی؟ با لبه آستینم صورتم رو پاک کردم و گفتم: لاپوشونی نکن آقا مهدی. بهرام همه چیزو به هم گفت. این نامه رضا هم همه حرفاشو تصدیق میکنه. با یه حرکت سریع نامه رو جوری از دستم قاپید که اگه دیر به خودم می اومدم و رهاش نمی کردم پاره می شد. مردمک چشماش رو نوشته های کاغذ بالا و پایین می شد. نگاهش انگار میخ شده بود روی نوشته های کاغذ خیس خورده. پوزخند صداداری زدم و گفتم: خب آقا مهدی، حالا اگه میتونی ماله بکش رو گندکاریای خانداداش. اینجا رو ببین، همین یه 4 دیواریم از هم گرفت. مهدی دست باچه کاغذ رو تا زد و تو جیب شلوارش گذاشت و گفت: من از هیچی خبر ندارم انیس. منم اولین باره دارم این چیزا رو میشنوم که اگه میدونستم به خدا قسم نمیذاشتم این کارو بکنن. کلاف دستی به صورت خیسش کشید و ادامه داد: حالا بپوش بریم خونه ی حاجی، اصلا حال و روز خوبی نداره. اونجا حرف میزنیم. دیگه حتی تو دلم خبری از دلسوزی واسه حاجی هم نبود. کینه و نفرت به رضا و شریفه جوری تو تن و بدنم ریشه دوونده بود که جا واسه هیچی نذاشته بود. نزدیک شدم و گفتم: میشه نامه رضا رو بدی؟ اون تنها یادگاریه که ازش واسم مونده. به وضوح دیدم که نگاهش رنگ ترحم گرفت. اونم انگار ساده تر از من بود. اون نامه شاید تنها چیزی بود که میتونستم باهاش ثابت کنم چه بلاهایی سرم اومده. اونو از دستش گرفتم و به بهونه لباس عوض کردن راه افتادم سمت اتاق. تمام لباسامو پاره کرده بودم و جز کت و دامن خرید عروسی چیزی واسم نمونده بود. با اینکه نه رضا واسم مهم بود نه عزاداری اون خانواده، ولی از نگاه اهالی محل میترسیدم. چادر رنگیمو انداختم رو همون پیراهن بلند تو خونه‌ای. مهدی هنوزم دست به کمر وسط سالن وایساده بود. نامه رضا رو تو یقه پیراهنم قایم کردم و گفتم: بریم. نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت: لباس مشکی نداری؟ این ریختی بیای برات حرف در میارن. کلاف سر تکون دادم. نفس عمیقی کشید و راه افتاد سمت در. تو اون هوای بارونی و سرد با اون لباسای نازک، وقتی نشستم ترک موتور زوار در رفته ی مهدی، دندونام از سرما به هم میخورد. مهدی با سرعت حرکت میکرد و من تمام تلاشمو میکردم که چادرم از سرم نیفته. نم نم بارون روی صورتم میشست که مهدی موتور رو جلوی ورودی بازار نگه داشت و گفت: همینجا بمون، الان برمیگردم. بی حرف چشم دوختم به چراغایی که با تاریک شدن هوا تک تک روشن میشدن. بارون شدت گرفته بود که مهدی با یه پاکت توی دستش برگشت و گفت: ببخشید، خیس آب شدی. چادرمو که با آب بارون خیس شده بود و چسبیده بود به تنم جلوتر کشیدم و سوار موتورش شدم. وقتی نشستم از خیسی لباس تو تنم و سرما حسابی کفری بودم. مهدی که موتور رو کنار یه پارک نگه داشت عصبی گفتم: هیچ معلوم هست چته؟ موش آب کشیده شدیم، اومدی پارک؟ به نمازخونه کوچیکی که گوشه یه پارک بود اشاره کرد و گفت: بیا اینا رو واسط گرفتم، رختاتو اونجا عوض کن. این ریختی بیای حاج خانم عصبی میشه، 4 تا حرف میزنه، اعصابت میریزه به هم. دندونامو با حرص رو هم فشار دادم. کیسه‌ای که تو دستش بود و با حرص از چنگش در آوردم و بی حرف راه افتادم سمت نمازخونه. هوا تاریک شده بود و بارون بی وقفه میبارید. با اینکه ته دلم جز کینه شریفه و نفرت از رضا چیزی نبود، واسه خاطر حرف مردم لباسایی رو که مهدی واسم گرفته بود تنم کردم. یه بلوز سیاه گل و گشاد که 2 تای من توش جا میشد، با یه دامن کلوش رنگ خودشو رو سر یه قواره بزرگی که وقتی زیر گلوم گره زدم به زور میتونستم سرم خم کنم. شده بودم عین همون انیس قدیم، همونی که چادر سر میکرد و راه میافتاد تو کوچه پس کوچه ها واسه دل بردن از آقا معلمی که خیال میکرد با رسیدن بهش دنیاش گلستون میشه.
ولی این کجا و اون کجا؟ اون نیست، لااقل دلش خون نبود. اگه از داداشش کتک میخورد 2 دقیقه بعد یادش میرفت. اگه از مادرش زخم زبون میشنید و از آقاش تو سری میخورد دلش خوش بود به ناز و نوازش‌های آبجی مریمی که دستاش مرهم درداش بود. اما حالا زخمی رو تنش نشسته بود که هیچ مرهمی واسش نبود. از آدمایی تو سری میخورد که هیچ تعلق خاطری بهشون نداشت. حتی دیگه دستای پرمهر آبجی مریم هم نبود که بخواد آرومش کنه. چادر رنگیمو رو سرم انداختم و از نمازخونه زدم بیرون. قطره‌های بارونی که رو صورتم میشست دونه‌های اشکمو از دید مهدی پنهون میکرد. پیرهن سیاهش خیس خورده بود و چسبیده بود به تنش. صورتشو ریش و سیبیل نامنظمی پوشونده بود. کنارش وایسادم. نگاهی به لباسای تو تنم انداخت و با لبخند گفت: شرمندتم به خدا زن داداش، ولی خب اینجوری بهتره. بی خیال سر تکون دادم و ترک موتورش نشستم. هرچی به محله قدیمی نزدیکتر می شدیم حال من خرابتر می شد و فقط به آینده نامعلومم فکر می کردم. بالاخره موتور رو نگه داشت و عین برق گرفته ها به دور و برم نگاه کردم. کل کوچه را پارچه های سیاه پوشونده بود. با ترس چادرم و جلوتر کشیدم و پشت سرش وارد دالون حیاط شدم. دیگای بزرگ ناهار مراسم 7 رضا گوشه ی حیاط دمر شده زیر بارون مونده بود. با اینکه کار خطایی نکرده بودم اما از روبرو شدم با اهالی خونه واهمه داشتم. قدمای لرزونم و پشت سر مهدی با فاصله کم بر می داشتم که در ایوون بی هوا باز شد و شریفه در حالی که سر تا پا مشکی پوشیده بود توی ایوون وایساد و دستشو جلوی دهنش گذاشت و بلند کل کشید و گفت: به به عروس خانوم، قدم رنجه کردی، میگفتی گاوی گوسفندی، چیزی جلو پات قربونی کنیم. عین دیوونه ها داد میزد و سرشو تکون میداد. گوشه پیرهن مهدی رو گرفتم و از ترس پشت سرش قایم شدم. اما شریفه خانوم ولکن نبود و میگفت: خدا به زمین گرم بزنتت که بچه ی دست گلمو پرپر کردی. از شدت ترس زبونم بند اومده بود. مهدی با قدمای بلند سمت شریفه خانوم رفت و بغلش کرد و در گوشش گفت: مادر من، قربون شکل ماهت برم، چرا اینجوری میکنی آخه؟ به این دختر بدبخت چه ربطی داره؟ رضا خودش دلش میخواست بره. اشتباه از ما بود که از اول نذاشتیم بره پی دلش. مهراب تو آستونه در وایساده بود و با گریه نگاه میکرد. تنم از سرمای هوا و خیسی لباسام شروع کرده بود به لرزیدن. مهراب اومد سراغم و زیر بغلم رو گرفت. نگاهم همچنان به دستای مهدی بود که شریفه خانم رو سخت در آغوش گرفته بود. 2 ماه از بدترین روزای زندگیم رو گذرونده بودم و هیچ کسی اینجوری بغلم نگرفته بود تا آرومم کنه. شریفه همون جور که تو بغل مهدی بود ناله کرد: این دختری بی دست و پا اگه قد یه ارزن ارزه داشت میتونست رضامو رام خودش کنه. دیدم که مهدی به مهراب چشم انداخت که منو ببره تو اتاق. حاجی صابری تا خرخره رفته بود زیر لحاف کرسی وسط اتاق. مهرابه که نگاه میخ شدم رو دید غم زده لب زد: نمیدونم کدوم از خدا بی خبری 2 روز بعد مرگ رضا واسش خبر آورد که رشمه با رضا بوده. بی هیچ حرفی زور زدم به حاجی. موهای جوگندمیش سفیدتر شده بود و پوست صورتش رو ریش بلندی پوشونده بود. مهراوه گفت: میگن از اعصابه، دستش اصلا جم نمیخوره، نه حرف میزنه نه چیزی میخوره، فقط از دست مهدی یه چیز کوچیکی روزانه میخوره. حاجی صابری توی اون خونه تنها کسی بود که شاید دلم به حالش میسوخت. کنارش نشستم و زور زدم به صورت مظلومش. رد قطره اشک گوشه چشمای بستش مونده بود. صدای ناله های شریفه خانوم همچنان از سوی ایوون به گوشم میرسید. مهراب کنج در نشست و زانوهاش رو بغل گرفت. دلم از غم و غصه داشت میترکید. خزیدم زیر لحاف و ریه‌هام پر شد از بوی زغال نیمسوز زیر کرسی. اونقدر خسته بودم که چشمام از گرمای دلنشین کرسی گرم شده بود که شریفه خانم همراه مهدی اومد داخل و گفت: ببینش تو رو خدا، انگار نه انگار بچه من سینه قبرستون خوابیده. اون از ننه باباش که فقط به خودشون زحمت دادن اومدن سر خاک، اینم از خودش. مهدی زیر لب قرید: مادر من، تو رو خدا یواشتر، این بیچاره چه گناهی کرده؟ فکر کن اینم مثل دختر خودته. چشمامو بستم تا نفهمن بیدارم که شریفه خانم گفت: زبونتو گاز بگیر پسر، مهراوه من هیچ وقتم عین این دختر نمیشه. دختر بزرگ کردم ماشاءالله، همه چی تموم، بلده چجوری شوهرشو تو چنگش بگیره. که مهدی گفت: نگو مادر من، نگو عزیز من، اونم عین ما عزاداره.
این سری شریف خانوم با عصبانیت برگشت سمت مهدی و گفت چرا اینقدر طرفشو میگیری؟ اصلاً چرا برداشتی آوردیش اینجا؟ تا رضا بود این عروس این خونه بود. حالا دیگه باید بشینه فر دل ننه آقاش. چشمامو رو هم فشار دادم تا درد حرفای شریف خانوم رو بروم نیارم. مهدی که سعی میکرد صداش بالاتر از حد ممکن نره پیش زد. مادر من، تو که دیدی آقاش اون روزی چه قشقرقی به پا کرد. دیدی چیا گفت؟ پس خواهشاً این حرفا رو نزن. این دختر عروس این خونه است. چه رضا باشه چه نباشه. یه فکرایی هم تو سرمه که اگه شما و حاجی رضا بدین میخوام عملیش کنم. شریف خانوم که انگاری خوب میدونست چی تو سر مهدی میگذره هرسی از جاش بلند شد و رفت نزدیک مهدی نشست و گفت نشنوم دیگه از این حرفا بزنی ها. من 1000 تا آرزو دارم واسط. اون یکی بچه‌مو که فرستادم سینه قبرستون، میخوای این یکی هم بدبخت بشه؟ مگه این که از رو نشه من رد بشی؟ بعدشم جواب دایی مرتضی رو چی میخوای بدی؟ دختر دست گلشو نشون کردم واسط، میخوای اونم بدبخت بشه؟ این دختره رو صبح علل طلوع میفرستم میره خونه آقاش. باقیش هم دخلی به ما نداره. خدا را شد بچه هم نیورده واسمون که بخوام هرس و جوششو بخورم. شرشو کم میکنم از سرم که هر دفعه چشمم بهش افتاد یاد پسر جوان مرگم نیفتم. با حرفای شریف خانوم و سکوت مهدی بالش زیر سرم خیس اش شد. مهدی در جواب حرفای مادرش چیزی نگفت و من از سکوتش بیشتر سرش کشیدم. اون شب با حرفای تلخ و گزنده شریفه حس کردم هیچ غروری واسم نمونده. اونقدر فکر و خیال کردم و هرس خوردم که خواب از سرم پرید. بارون همچنان میبارید و اهل خونه غرق در خواب بودن. نوک پا و بی صدا از زیر لحاف اومدم بیرون. هوای اون خونه عین بختک دست انداخته بود بیخ گلوم و میخواست خفم کنه. در اتاقو باز کردم و پا گذاشتم روی موزاییک های سرد ایوون. هوا گرگ و میش بود و قطره های بارون دونه دونه رو صورتم میشست. حالم خیلی بد بود. آروم لب ایوون نشستم که با صدایی ترسیده هینی گفتم و دست به روی سینه گذاشتم. مهدی بود که میگفت خوابت نمیبره. روی چارپایه کوچیکی نشسته بود و زل زده بود به قطره های بارونی که میشکیدن توی حوض. آروم گفتم نه. گفت حرفای هاش خانومو به دل نگیر، الان عزاداره. بی حرف نگاش کردم. وقتی سکوتمو دید از جا بلند شد و سمتم اومد. ببین انیس، میدونم دلت شکسته، میدونم زخم دیدی، ولی چاره ای نیست. مجبورم. تک تک اعضای صورتشو از نظر گذروندم. چشمای عسلیش توی تاریک و روشنی دم صبح تیره تر از همیشه بود. سرشو انداخت زیر و گفت اگه راضی باشی خودم عقدت میکنم. با شنیدن حرفش نه دلم لرزید نه بند دلم پاره شد. شاید اگه این حرفو 1-2 سال پیش میشنیدم از خوشحالی دور حیات میتابیدم و جیغ میزدم. ولی حالا خیلی دیر بود. دلم میخواست زل بزنم تو چشماشو بگم که از اول من تو رو میخواستم، ولی دیگه هیچ نشونی از عشق آقا معلم تو دل من نبود که بخوام اینو بگم. مهدی زل زده بود تو چشمام تا جوابشو بدم. سرگردون و مستصل نگاش میکردم. نه راه پس داشتم نه راه پیش. نمیتونستم برگردم خونه خودم و اونجا زندگی کنم. نه ممکن بود این یه دختر دست نخورده برگردم خونه آقام. یاد بچه‌ای توی شکمم و اشکای لیلا که افتادم قلبم لرزید. درسته هیچ حسی به بچه نداشتم، ولی بریدن و رفتن از این شهر خیلی برام سخت بود. اما سخت‌تر از همه اینا زن مهدی شدن و عروس شریف موندن بود. بار اول که عروس شدم به میل خودش بود، ولی این بار گفته بود باید از نعشش رد بشیم. دلم میخواست واسه گرفتن انتقام زندگیمم شده زنش بشم و داغ دختر برادرشو به دلش بذارم. انگاری یهو آتیش کینه و نفرت تو دلم جون گرفت. آروم لب زدم پس راضیه. کلاف دستی به موهای خیسش کشید و گفت خودت میدونی که تو این محل اگه روی دختر اسم بذاری و پسش بدی چه بلایی سرش میاد. غیرتم قبول نمیکنه پسش بدم و 1000 جور انگ بخوره تو پیشونیش. اونم یه دختر آفتاب مهتاب ندیده است عین خودت. با اینکه حرفاشو قبول داشتم، ولی دلم میخواست داغ این عروس آفتاب مهتاب ندیده ی عزیز دردونه رو بذارم به دل شریفه، همون جور که داغ خیلی چیزا رو گذاشت به دلم. ادامه داد ببین انیس، نمیدونم چقدر منو میشناسی، ولی میدونی که اهل 2 زنه بودن نیستم. ولی الان چاره ای ندارم. تو ناموس برادرمی و اون ناموس خودم. نمیتونم بذارم آسیبی به هیچ کدومتون برسه.
جفتتون رو عقد میکنم همینجا کنار حاجی و خاش خانوم زندگی میکنیم. بهتر از اینه که بری خونه آقات. من ناموس برادرش بودم و اون ناموس خودش. میخواست جفتمون رو عقد کنه. وقتی زن رضا بودم و هوو بالا سرم نبود، زندگیم اون ریختی بود. وای به زندگی که با یه هوو که از قضا عزیز دردونه شریفه هم بود و قرار بود ور دل خودش سر کنم. شاید اگه ذره عشق به خودم تو چشمای مهدی میدیدم میگفتم بهش که آبستنم، ولی نه. نگاه و رفتار مهدی سراسر غیرت و تعصب بود. تعصب به ناموس برادرش. بغض توی گلومو به زور پس زدم و نگاهمو ازش گرفتم و گفتم دوست ندارم این کرشمه آوار بشم رو زندگی یه زن دیگه، اونم زنی که از جنس خودمه. دوست ندارم دردی که من کشیدم و اونم بکشه. ترجیح میدم برگردم خونه آقام. منتظر جوابش نموندم و پله ها رو 2 تا یکی رفتم بالا. شاید برگشتم به خونه ای که هیچ کسی توش چشم انتظارم نبود سخت بود، ولی بهتر از آوار شدن رو زندگی یه دختر بیگناه بود. اونقدری وجدان تو وجودم زنده مونده بود که حاضر نباشم واسه گرفتن انتقام از شریفه زندگی یه دختر دیگر رو خراب کنم. اونم دختری که عین خودم تو این محل دنیا اومده بود و بزرگ شده بود. من یکی بهتر از هر کسی میدونستم حرف و حدیث مردم با زندگی آینده یه دختر چی کار میکنه. اون لحظه بدون فکر کردن به بچه‌ای توی شکمم دست رد به سینه مهدی زدم و برگشتم تو اتاق به امید طلوع خورشیدی که شریفه خانم قسم خورده بود به محض دیدنش منو راهی خونه آقام میکنه. سخت‌ترین لحظه زندگیم وقتی بود که احمد در خونه رو با چشمای خوابالود در حالی که یه پیژامه راه تنش بود باز کرد و تا چشمش به من افتاد اخماشو در هم کرد و گفت خیر باشه حاج خانم، کله سحر چه خبره که دقل باب کردی؟ شریفه هلم داد سمت احمد و اصلای دندونایی به هم قفل شدش غرید. خواهرتو پس آوردم واسط، هاشا به غیرتت که میشینه ترک موتور پسرمو دندون تیز میکنه واسش، ولی کور خونده. از این خبران نیست. زن معیوبی که ارزش نمیشه یه بچه نگه داره نمیگیرم واسه پسر یکی یه دونم. با داد و هوار شریفه آقام در حالی که یه عرقگیر رو شلوار گرم کنه کهنه پاش بود و از ترس سرمای هوا کتش و هلهلکی انداخته بود روشونش دوید سمت در و گفت چه خبر زن مومن؟ کله سحر محله رو گذاشتی رو سرت. شریفه دستشو تو هوا تکون داد و گفت محله رو گذاشتم رو سرم؟ بیا ببین دختره چه کارا که نمی کنه. این چند روز نیومد بگه خرد به چند. اصلا منم صاحب ازا. این گوشت و استخونی که گذاشتین لای خاک شوهر من بود. حالا خانم نشسته بیخ گوش پسرم هی وزوز کرده و پرش کرده آقا یه کاره اومده میگه میخوام بگیرمش. از ترس آقام چسبیدم به دیوار کوچه که مادرم هرسی آقامو پس زد و روبروی شریفه وایستاد و گفت خب درستش هم همینه. اصلا تا بوده همین بوده. یه زن جوون وقتی بیوه میشه اگه برادر شوهر داشته باشه میگیرتش. چرا داری آتیش میگیری؟ انتظار نداری دختر جوونمو بعد این همه رسوایی بشونم کنج خونه تا شاید یه روزی یه کور و چلاقی در این خونه رو بزنه. شریفه چادرشو جلو کشید و این طرف اون طرفشو نگاه کرد تا مطمئن بشه کسی نیست و گفت بله مهین خانم، درستش هم همینه، ولی نه وقتی که میدونم دخترت معیوبه و بچهش نمیشه. عروس معیوب میخوام چی کار؟ مادرم ترسیده دور و برشو نگاه کرد تا مبادا کسی حرفای شریفه رو بشنوه و همون یه خواستگار کور و چلاقم نیاد سر وقت دخترش. شریفه که سکوتشون رو گذاشت پای کم آوردنشون چادرشو به دندون گرفت و اصلا فاصله گرفت و همون جور که میرفت میگفت مال بعد بی خیریش صاحبش. مهین خانم شما رو به خیر و ما رو به سلامت. مال بعد میشه دختری که به زور میدنش به کسی که دلش جای دیگه است. مال بعد میشه دختری که عشق ناکامش به معلم خوشچهره محله رو تو دلش دفع میکنه و به هر ریسمونی چنگ میزنه واسه به دست آوردن دل شوهری که دلش گیر زن دیگه ایه. مال بعد میشه زنی که 1000 جور بلا سر خودش آورده و خیال میکنه موفق شده و دل شوهرش گیر کرده بهش. میشد خود من ساده زود باوری که تن دادم به نقشه شوم رضا واسه رسیدن به سهم الارثش. از مال و اموال پدرش و انگ نازایی خورد وسط پیشونیم در حالی که بچه اون میمعرفت توی شکمم بود. مادرم با یه حرکت عصبی موهامو تو چنگش گرفت و از در حیاط کشون تو خونه و حالم داد روی تخت گوشه ی حیاط که به خاطر بارون دیروز گلیم پهن شده ی روشو برداشته بودن و گفت ذلیل مرده، هیچ معلوم است داری چه غلطی میکنی؟ کدوم گوری بودی این مدت؟
میمردی پاتو میذاشتی تو مراسم اون گور بگوری تا این زنی که زبونش کوتاه شه؟ الان من چه خاکی تو سرم کنم؟ احمد که خیز گرفت طرفم، با ترس تو خودم مچاله شدم. مادرم مشت احمد تو هوا گرفت و با آرامش لب زد. ولش کن پسر، بزنی یه بلایی هم تو صورتش بیاری، اگه از ریخت و قیافه هم بیافته دیگه امیدی نیست کسی بیاد سراغش. آقا مصطبی غرید. لامصطبا نمیگن ای بس پسر ما بوده، هرزه و زنباز بوده، ول کرده با اون زنی که رفته الکی الکی عیب میذارن رو دختر مردم. مادرم سعی میکرد آرومش کنه و میگفت آقا تقی، قربون قدت، تو هرس نخور، واسط خوب نیست. هرچی گفت باد حواس. این دختره هم خدایی داره، سنی هم نداره که. هزارون تو این سن بیوه میشن، 4 صباح دیگه یکی پیدا میشه میاد میگیرتشون. میدونستم این حرفایی که مادرم میزنه واسه خاطر دل من نیست و حتی از ته دلشم نیست. مادرم واسه آروم کردن آقام هر کاری میکرد. اونقدر آسمون ریسمون بافت که آقام آروم کرد و دستشو گرفت و برد تو خونه. احمد هنوزم چپ چپ نگاه میکرد. از دست اونم قد شریف کفری بودم. ترسم و کنار گذاشتم و زور زدم تو چشماش که براق شد و حمله کرد سمتم و لگدی حواله پهلوم کرد. از ترس جیغی کشیدم و دستم و حائل شکمم کردم. احمد ولش کن، بیا تو، سر صبحی کل محل خبر شدن. با صدای داد مادرم احمد نفسشو پرهرس بیرون داد و رفت تو خونه. با وجود درد پهلوم بهت زده به دستم نگاه کردم که وقتی دیدم احمد میخواد کتکم بزنه و اولین چیزی که فکر کردم جون اون بچه بود. با اینکه میخواستم به روی خودم نیارم ولی میخواستمش. باید به محض رفتن احمد و آقام میرفتم خونه رضا. اونقدر تک و تنها کنج اتاق نشستم تا آقام و احمد رفتن حجره. سینی صبونه‌ای که مادرم واسم آورده بود دست نخورده مونده بود. میلم به هیچی نمیرفت. دلنگران زندگی و آیندم بودم. چیزی از رفتن آقام نگذشته بود که زنگ در حیاط خونه به صدا در اومد.